اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض، له الملك و له الحمد و هو على كل شیء قدیر. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است همه تسبیح الله میگویند. فرمان روایی از آن اوست و سپاس و ستایش نیز از آن اوست و او بر همه چیز تواناست. هو الذی خلقكم فمنكم کافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصیر. او کسی است که شما را آفرید، پس گروهی از شما کافرند و گروهی از شما مؤمن هستند و الله به آنچه می‌کنید بیناست. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. آسمان ها و زمین را به حق آفرید و شما را در رحم مادرانتان شکل و صورت بخشید، پس شکل و صورتتان را نیکو و زیبا گرداند و بازگشت همه به سوی اوست. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. آنچه را که در آسمان ها و زمین است میداند و آنچه را که پنهان می‌دارید و آنچه را که آشکار می‌کنید میداند و الله از آنچه در سینه هاست آگاه است. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. آیا خبر کسانی که پیش از این کافر شدند به شما نرسیده است؟ پس آنها طعم کیفر کار خود را چشیدند و برای آنها عذاب دردناکی است. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حمید. این بدان سبب است که پیامبرانشان با معجزات و دلایل روشن به سوی آنان آمدند، پس آنها از روی تکبر گفتند آیا بشری مانند ما می‌خواهد ما را هدایت کند؟ آنگاه کافر شدند و روی گرداندند و الله از آنها و ایمانشان بی‌نیاز بود و الله بی‌نیاز ستوده است. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. کسانی که کافر شدند گمان بردند که هرگز برانگیخته نخواهند شد. ای پیامبر بگو آری، به پروردگارم سوگند یقینا همه برانگیخته خواهید شد، آنگاه از آنچه می کردید به شما خبر خواهند داد و این کار بر الله آسان است. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبیر. پس به الله و پیامبرش و نوری که نازل کرده ایم ایمان بیاورید و الله به آنچه میکنید آگاه است. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلك یوم التغابن
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظیم. روزی که همه شما را در محشر گرد می آورد، آن روز مغبونی است و هر کس به الله ایمان آورد و کارهای شایسته انجام دهد گناهان او را می بخشد و او را به باغ‌هایی از بهشت وارد می کند که نهرها زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن می مانند. این کامیابی بزرگ است. والذین كفروا وكذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیها وبئس المصیر. و کسانی که کافر شدند و آیات ما را تکذیب کردند، آنان اهل آتش دوزخند که جاودانه در آن میمانند و بد سرانجام و جایگاهی است. ما اصاب من مصیبت الا باذن الله ومن یؤمن بالله یهد قلبه والله بكل شیء علیم. هیچ مصیبتی به انسان نمی رسد مگر به حکم و فرمان الله و هر کس به الله ایمان آورد الله قلبش را هدایت می کند و الله به همه چیز داناست. و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول فإن تولیتم فإنما علی رسولنا البلاغ المبین. الله را اطاعت کنید و رسول الله را اطاعت کنید. پس اگر روی بگردانید بدانید که بر فرستاده ما وظیفه ای جز ابلاغ آشکار نیست. الله لا اله الا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله کسی است که هیچ معبودی به حق جز او نیست، پس مؤمنان باید بر الله توکل کنند. یا ایها الذین آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، به راستی بعضی از همسرانتان و فرزندانتان دشمنان شما هستند، پس از آنها برحذر باشید و اگر عفو کنید و چشم بپوشید و ببخشید بیگمان الله آمرزنده مهربان است. انما اموالكم و اولادكم فتنه والله عنده اجر عظیم. جز این نیست که اموالتان و اولادتان مایه آزمایش هستند و الله است که پاداش بزرگ نزد اوست. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واطيعوا وانفقوا خيرا لانفسكم ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون. پس تا جایی که میتوانید از الله بترسید و گوش دهید و فرمان برید و انفاق کنید که برای خود شما بهتر است و کسانی که از بخل و حرص نفس خود مصون بمانند آنانند که رستگارند. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
اگر به الله قرض الحسن بدهید آن را برای شما افزون می کند و شما را بیامرزد و الله قدر شناس بردبار است. عالم الغیب والشهادة العزیز الحکیم، دانای پنهان و آشکار و پیروزمند حکیم است.